برام سوال بود اصلا این ست ارزش خرید داره یا فقط ادا و خوشگلیه. هرچی تو یوتیوب گشتم ویدئویی که فارسی باشه قشنگ بخواد تجزیه تحلیل کنه نمونه باف بذاره جایی نتونستم پیدا کنم. بعد هرچی هم دارم میگردم ویدیو هم محتوای انگلیسی هستن خارجی هستن و اینکه اونجور که من دلم میخواد تجزیه تحلیل کنم تجزیه تحلیل نکرده بودم و یه سری سوال هنوز تو ذهنم بود. منطقی گذاشتم کنار، با تموم قلبم این ست رو خریدم و گفتم که چی بهتر از این که اون ویدیو رو خودم واسهتون تهیه کنم. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین خوشحال میشم این کار رو انجام بدین چون ویدیوهای خیلی خفنی در انتظارتونه و تو کانالم پر از ویدیوهای جذابی که میتونه برای حرفه‌ای‌تر شدن شما مفید باشه. بریم با هم دیگه این پکیج جذاب رو آنالیز کنیم ببینیم که به جواب سوالاتمون میرسیم یا نه، ارزش خرید داری یا نه. اول از کیف شروع کنیم. یک کیفیه که جنس بدنش جیره، این قسمت هم حالت چرم مصنوعی داره، این هم که حکش رو با مگنت و هم دیگه چفت میشن به این شکل. خب کیفش پکیجش خیلی جذابه با نمک گوگلیه و اینکه خیلی چیز جالب و جذابی داره. البته این که قلاب بافی اونقدرم ادایی نیستش هم توی مختصر مفید بودن این ست بی تاثیر نیست. یه متر خیلی جذاب داره که من بی نهایت دوستش دارم، خیلی روونه. بعد اینجا یه دکمه داره که جمعش میکنه سریع. مترش اندازش هم 150 سانته بر اساس هم متر استاندارد همه مترها. اینکه اینم برای سفت کردن دسته کار به سریای قلاب. یه قیچی تیزی هم داره که خیلی قشنگه، حالا ساده است و اینا. بعد اینم که به عنوان سنجاق قفلی یا همون مارکر این ست در نظر گرفتن که حالا من اینو زیاد دوست ندارم. منو یاد سنجاق قفلی هایی که به لیبل لباسا میزنن یاد اونا میافتم، زیاد برام خوشایند نبودین. مثلا ترجیح دادم مارکر خیلی باحالتری بذارن تو این ست، ولی خب دیگه چیز از ارزش های این ست کم نمیکنه. دسته این کار به اسم چوب، حالا گفتن توی پیجی که خریده بودم اما چوب نیست، حالت پلاستیک فشرده است. طرح چوب داره، رگه های چوب داره. بعید میدونم جنسش از چوب باشه چون وقتی دست میزنی بهش حس پلاستیک فشرده بهت میده. خوبه، کیفیت خوبی داره، یعنی چیزی نیستش که بخواد حالا چون گفتم پلاستیک فشرده بخوایم مثلا اون ذهنیت بدی واسهتون ایجاد کنه، همچین چیزی نیستش. و اما سریها بحث اصلیه این ماجرا این که تمام شماره قلاب ها روی بدنه قلاب حک شده، یعنی نوشتم نیست که بخواد به مرور زمان از بین بره، حک شده. ببینید هیچ قوس و انحنای این قسمت کار نمیبینین، کاملا صاف و یه دسته. تنها انحنا فقط واسه این قسمتیه که بخواد نخو بگیره به این شکل. یه سری نرمی داره، این قسمت اصلا تیز نیست و روونه، یه کار روونیه. به این شکل هم توی بدنه کار خودش چفت میشه. حین بافت اصلا اذیت نمیکنه، یعنی اینجور نیستش که بخواد باز بشه از هم دیگه. با اینم که دیگه اینو میتونین سیف کنین، مثل من دستتون رو کرم اینا میزنین، این راحت کارتون رو فیکس میکنه. چیز خیلی همچین عجیب غریبی هم نیست، تیکه پلاستیک سیلیکونیه که با این اینجوری سفتش میکنن. حالا به هر طریقی میتونین با این بازش کنین. خب سریای متفاوت داره، این از سریای کار. این شماره 2.5 که الان من بهش وصل کردم. من برای تست این کار، حالا مثلا ظاهر کلی این پکیجه که همتونم دیدین، مسلما مطمئنم دیدین، اما چیزی که من میخواستم با هم دیگه آنالیز کنیم، آنالیز نیت پرو با تولیپی که همیشه با هم دیگه توی ویدیوها میدیدیم. اکثرا اینو خیلی در موردش چیزای خوب میگفتم، اصلا خیلی بهترین قلاب و اینا. میخوام با هم دیگه این دوتا رو با هم مقایسه. تا اینجا تمام این
توضیحاتی که دادم توضیحات معمولی بود که همه جا دیدین احتمالا. ولی خب الان با هم دیگه میخوایم نیت پرو با تولیپ رو مقایسه کنیم، بافت هر دوتا توی یک موقعیت، ببینیم چه تفاوتی با هم دیگه داره. اول دوست دارم تفاوتش رو وزن این دوتا قلاب ببینیم که این ترازوی من این عددش برای قلاب تولیپ 6 گرم نشون داده. حالا من همون شماره رو گذاشتم، دقیقا شماره 2.5 رو گذاشتم و ایشون هم از 2.5 نیت پرو. بایستا لطفا. خب سنگین تره، یعنی وزنش روده است، خب یه نمه سنگین تر میاد. تولیپ خودش به سبکی و خوش دست بودن معروف بود. تا حالا اگه هر تعریفی ازش شنیده بودیم به خوش دستی و سبکیش بود. و این از وزن قلاب. و حالا نکته‌ای که خیلی دلم میخواست روی این موضوع مانور بدم، نمونه بافت با تولیپ و نمونه بافت با قلاب نیت پرو، این گوگلی جدید که حالا من تجربه بافت خودم رو میخوام واسهتون بگم و امیدوارم توی این ویدیو هم تفاوت بافت ها خودش رو واضح نشون بده. حالا من ویدیو رو یه ذره شما رو بیارم نزدیکتر، خب که واضح و دقیق بتونین ببینید. من این کار رو با قلاب شماره 2.5 و 3.5 تست کردم. یک بار این نخ رو با 2.5 بافتم، یک بارم با 3.5، یعنی با همین دوتا قلابی که همیشه نخ آلیز کتانگول رو من با این دو شماره قلاب می بافتم. خب نگاه کنیم، شماره 2.5 نیت پرو یه همچین بافتی به هم داد. ببینین قلاب شماره تولیپ یه همچین بافتی. این ایشونه، اینم 2.5 ایشون. نگاه کنین همین جا هم سریع تفاوتش خودش رو سریع کار نشون میده. حالا یه ذره بیارمتون بالاتر. تجربه بافت من نشون میده که چیزی که من با این قلاب بافتم یه بافت خیلی صاف و یه دست و نرمی به هم داد. الان داریم در مورد نتیجه بافت صحبت میکنیم، این که خودم چه احساسی داشتم نه، فقط داریم در مورد نتیجه بافت. ببینین اصلا کجکوله‌ای هم نداره، خیلی هم صافه. مدل دست بافتم هم که دیگه دیدین که یه نفرم دارم میبافم و سبک بافتم هم به یه شکله، واسه هر دو به یه شکل بافتم. 2.5 این کار که میبینین قلاباشون هم میذارم همینجا که شما ببین. خب حالا این تفاوت اندازه‌شون رو ببینیم. یعنی من 2.5 تولیپ یه ذره سایز بزرگتری داده از 2.5 نیت پرو. دیدین دقیقا رو هم دیگه است. این یه هوا بزرگتره، یه ذره شلوولتر هم هست، اما این یه کار منسجمتر و خیلی صافتری به هم داد. ببینین نحوه بافتش هم یه همچین چیزه. خیلی جزئی میشه، یعنی اگه دیدتون نسبت به قلاب بافی خیلی قدیمی نباشه زیاد حالا متوجه این تفاوت‌ها نمیشین. من حالا توی بافت با این شماره 2.5 برای این نخ خیلی راحت تر بودم و همینطور که گفتم تولیپ یه ذره سایز یه نم، یعنی در حد یه نیم سانت کمتر به من یه ذره سایز بزرگتری داد. همه اینا رو هم با 20 رج بافتم، 20 تا پایه 6 ردیف بافتم که ببینم به چه شکله. من حالا اومدم سری بعدش رو با 3.5 یعنی سری 3.5 این دوتا قلاب امتحان کردم که شد این کار. همینطور میبینین باز بافت نیت پرو به هم یه بافت یه دستری داد. بافت تولیپ بافت میبینین دیگه همینجور رقصونتری هستش که حالا باز هم نمیشه بهش ایراد گرفت، چون با یک بخار دادن با یک اتو زدن به همین یک دستی میشه با این قلاب هم رسید.
و حالا تفاوت دیگه، تولیپ باز طبق معمول به من بافت بزرگتری داد و نیت پرو بافت کوچیکتری. حالا دلیلش اگر گفتین چیه؟ من خودم احساس میکنم چون خیلی سبکه. خب چون خیلی سبکه، بعد خیلی من بهش عادت دارم، دستم یه ذره روونتر و خیلی راحت تری میره. اما خب مدل بافت من با این قلاب اینجور متفاوت تری میشه. من دستم رو این قسمت میگیرم و این شستم ناخودآگاه میاد این قسمت. یعنی من قلاب رو به این شکل توی دستم میگیرم با تولیپ، اما وقتی که داشتم با نیت پرو میبافتم ناخواسته دستم به این شکل میشد. یعنی انگشت من با سری قلاب فاصله پیدا کرد. یعنی اونجوری نبود که من بتونم اینو به این شکل دستم بگیرم. یعنی مثل تولیپ نمیتونستم دستم بگیرم. پس اوایل بافت من یه ذره چالش داشتم که با این قلاب بتونم به اون تعادلی که میخوام برسم. یعنی من اوایل این بافت رو خیلی ناامیدوارانه داشتم بافت رو انجام میدادم و اول تو نظرم می بود که کلا نقدش کنم و بگم که اصلا ارزش خرید نداره. اما بعد که به مرور دستم اومد عادت، مثلا این کمی که بافتم دستم دیگه قلقش رو گرفت و متوجه شدم من با این مدل، یعنی همینقدر فاصله‌ای بین نخ و بدنه کار باشه، باف خیلی تمیزتر، یک دست‌تر و اینکه دستم مثلا عادت کرد که انگشتم به این قسمت باشه، همینجا جای خودش باشه و به این شکل باف رو انجام بده، یعنی یه فاصله هم باشه. حالا نمیدونم دلیل سفودن بافت با این قلاب شاید همین باشه که نیاز نباشه من با این کار باز مثلا بافت رو تو دستم مچاله کنم و بخوام این شکلی ببافم. حالا دلیل اصلیش رو متوجه نشدم هنوز چرا، اما به حدی این قسمت قلاب این فاصلش ایدئاله که نخ روش قشنگ راحت سر بخوره. یعنی نیازی نیستش که من با انگشت شستم بخوام نخ رو تنظیم کنم یا اون کشش نخ رو به قلق خودم در بیارم. من این چالش رو با این قلاب نداشتم. حالا من خواستم اول یه بافتی هم پیش شما انجام بدم و گفتم که اول سریع این قلاب رو نگاه کنین سریع این قلاب به این شکله. نگاه کنین یه قسمت لبه تیزتری داره، خیلی راحت تر نخ رو میگیره، اما این سریش ببینین یه نمه کوتاه‌تره. خب یعنی شاید نخ روی این راحت تر سر بخوره، ولی روی این کمتر پیش میاد نخ از دستتون در بره و سر بخوره. این قسمت سریش رو هم که میبینین دیگه، تولیپ کمی تیزتره ولی این کمی گیرتر، یعنی پهن‌تره، نازک‌تره سریش. و این هم از بدنه کارم میبینین که نیت پرو بدنه بلندتری داره. قدش هم بیایم با هم مقایسه کنیم. قدشون نگاه کنین کمی از تولیپ بزرگتره بدنش، هم توپولی تره، همین که قدش یک نمه بلندتره، یک نمه در حد خیلی جزء در کنارش بذارم در حد یه نیم سانتی بلندتر که اونم برای این قد کار میشه در نظر گرفت بلندیش برای این قسمت باشه. حالا من یه بخش کوچیکم پیش خودتون بیام ببافم. حالا اینجا یه دونه، چون میخوام حالت فقط نمایشی ببافم زیاد مهمم نیست. خب اینم از این. ببینین مدل بافت من با این قلاب میشه به این شکل. یعنی اصلا دیگه نیاز نیستش که این قسمت دستم رو درگیر کنم. دیدین؟ یعنی بعد از اینکه قلق رو بگیرین دستتون عادت کنه به بافت با این قلاب، احساس میکنم قلابیه که نخ خیلی راحت روش قلق میگیره و خیلی راحت و روون تره. حالا ببینین
با دست من به این شکل بود. ولی خب یک مشکلی داره. من احساس میکنم به خاطر وزنش و این توپلی بودنش که اذیت کننده نیست. این احساس میکنم خیلی به خاطر اینکه راحت تو دست بگیری، توپلی بودنش اذیت نمیکنه. ولی وزنش دیدین دیگه 14 تا از وزن این کار 14 تا بیشتر بود. خب 14 تا هم در نوع خودش طولانی مدت 100% اذیت میکنه. من حالا یه پروژه با همین قلاب میبافم. نتیجه نهایی رو هم حالا بعدم یا به دیسکریپشن اضافه میکنم یا تو همون ویدئوی بعدی حالا نتیجه نهایی رو میگم. حالا این از این. ببین نحوه بافتم با این قلاب اصلا متفاوت میشه. اول میخوام قلق بگیرین، همونجور که گفتم یه ذره شاید مثلا کمی گیج کننده باشه، ولی وقتی قلق بگیریم واقعا راحت و روون میشه بافت. حالا با این قلاب ببینید من چجور میبافتم. ببینین ناخودآگاه به حدی این قسمت کوتاهه، ناخودآگاه این شست من میاد روی بافت طبق عادتی که دارم. مثلا مدل بافتم تغییر، چون اگه من اینو نمی آورم اینور نخه یک کوتاه میشد. من از این کوتاهی خوشم نمی اومد. برای همین اینکه نگاه کنی الان قد پایه هم اگه اینو مثل این دستم بگیرم، قد پایه من از حالت نرمالی که من میبافم کوتاه‌تر میشد. واسه همین که من این چالش رو پر کنم میمدم با شستم اینو نگه میداشتم، بعد طبق عادت دیگه اصلا دیگه عادت کرده بودم. برای من این یه نمونه که دیگه من انگشت دیگه هم درگیر نکنم و حالت دستم همون حالت عادی باشه. واسه من یک خیلی خوب بود این قلاب. حالا فقط مشکلم با وزنشه و اینکه اون چیزی که فکر میکردم حالا انگشت شستم و فاصله‌شو رو چیکار کنم اینا، این مشکل دیگه روی اون قلابه ندارم. خلاصه که از دید من خوبه، ارزش خرید برای من یکی داشت و اینکه حالا به اسم مسافرتیه، ولی چیزی که حالا من توی ریویوش دیدم، توی ویدیوی خارجی دیده بودم به اسم حالا بیشتر مسافرتی و پکیج ولی من احساس نمی کنم آدم تو مسافرت به این همه قلاب احتیاج داشته باشه. بعد اینکه حالا حمل کردن یه دونه این و یه دونه قیچی و 1 متر توی یک حالا کنار یه جیبی کیفی گذاشتن خیلی راحت تر از اینه که بخوای همچین پکیجی رو بگیری با خودت این طرف اون طرف ببری. خب اینم از چیزی که حالا من مد نظرم بود برای این قلاب. دیگه تصمیم با شما که ارزش خرید داره یا نه، چون هزینه‌ای هم که این قلاب این ست داره یه هزینه تقریبا میشه گفت بالای یه هزینه به عنوان جزء کار لوکس به حساب میاد. اگه مثل من شیفته و عاشق ملزومات قلاب بافی و کلا حرفتون هستین، پیشنهاد میدم. چیز خیلی جذاب و خیلی باحالیه، خیلی حس خوبی میده به آدم. بعد بافت باهاش هم یه کمی که قلق بگیریم واقعا بافت جذابی میتونین باهاش در نهایت داشته باشین، چون هم نتیجه کار نتیجه قشنگی بهتون میده، خیلی یک دستره و همینطور که ببینین نگاه کنین دوتا بافته. نتیجه که من حالا با نیت پرو داشتم خیلی دلنشین تر جذاب تر از نتیجه با تولیپ بود. نمیخوام حالا چون من اصلا بحث مادی هم نیست، چون اصلا من هیچ دین مادی ندارم نسبت به این برند یا از کسی که خریده باشم، برای همین خیلی صادقانه دارم میگم من با این کار اوکی بودم، فقط با وزنش مشکل داشتم. کمی احساس میکنم برای من به دست من این کار سنگین میاد و به مرور یعنی تو پروژه خیلی طولانی و خیلی مثلا بخوام یک سره بشینم ببافم شاید دستم زود خسته بشه. حالا بازم میگم توی ویدیوهای بعدی سعی میکنم یک پروژه 0 تا 100 رو با همین قلاب ببافم ببینم، بعد نظرمو بهتون بگم که طی روز میشه اصلا چقدر با این قلاب بافت. این کارم به زودی براتون انجام میدم. اگه این ست رو خریدین امیدوارم که مبارکتون باشه، پیشاپیش تبریک میگم. اگر قصد خریدش رو داشتین امیدوارم که این ویدیو بهتون کمک کنه که تصمیم بگیرین، راحت‌تر تصمیم بگیرین و اینکه دیگه خودم چیز دیگه ای از این مد نظرم نیست که سوالی بخواد بسازه. اما اگه سوالی داشتین توی بخش کامنت ها واسم بذارین، سعی میکنم حتما جواب بدم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.